به نظر من وقتی میشه به اثری اثر هنری گفت که هر کس با هر سطح از معلومات و دانش یا نوع نگاهی که داره بتونه بهره‌ای از اثر ببره. اونها که ظاهربین هستن لذت خواندن رمانی دلچسب رو ببرن و اونهایی که عمیق‌تر نگاه میکنن از کشف پیام یا پیام‌هایی که خالق اثر به خوبی در لابلای سطور پنهان کرده مشعوف بشن. یادداشت‌های زیرزمینی به نظر من چنین اثریه. میشه چون خواننده عادی خوند و از تراژدی طرح شده در رمان لذت برد، یا میشه چون نیچه با ذهنی به غایت فلسفی و شاعرانه خوند و با خالق اثر احساس خویشاوندی کرد و به شعف رسید. داستایوفسکی درباره ضد قهرمانش میگه احساس غرور میکنم که من برای اولین بار آدم واقعی اکثریت روسی را نقش کردم و پرده از روح کریه و تراژیک آن کنار زدم. فاجعه و تراژدی در آگاهی از این زشتی و کراهت است. فقط این من بودم که برای اولین بار تراژدی زیرزمین را نمایش دادم. تراژدیش هم در رنج و عذاب و شکنجه، در خودکشی و مرگخواهی، در آگاهی از وضعیت خوب و بهتر و عدم امکان دستیابی به آن و مهمتر از همه در اعتقادی پرشور به چنین فلاکت و تیر و روزی است که همه چیزی این گونه است و ارزش اصلاح ندارد. ضد قهرمان یادداشت‌های زیرزمینی گالیاتکینی بود با وضعی به مراتب بدتر. آدمی که نمیتونست خودش رو با هیچ جماعتی سازگار کنه و تنها راه حل رو در انزوا میدید. مرد زیرزمینی با انکار همه ارزش‌های بیرون خودش رو تایید میکنه. داستایوفسکی در بخش دوم رمان مفاهیمی که در بخش اول بهشون پرداخته رو به صورت اپیزودهای داستانی مورد واکاوی قرار میده. بخش دوم در حقیقت نشون میده که چطور مرد زیرزمینی در این برزخ گرفتار شده و راه نجاتی نداره. به همین منظور در ادامه بیشتر به خود متن و داستان رمان میپردازم تا کمی بیشتر با این شاهکار آشنا بشیم. یادداشت‌های زیرزمینی با این جملات شروع میشه. من آدم خبیثی هستم آقایان. اصلا راحتتان کنم. مریضم. هیچ جذابیتی هم ندارم. غلط نکنم کبدم هم مشکل دارد. با این همه سر سوزنی از دردهام سر در نمی آورم و حقیقتش نمیدانم دقیقاً چه مرگم است. آدم وسوسه میشه با دونستن زندگی نامه داستایوفسکی در این جملات تلخی تمامی بدبختی هایی که این مدت از سر گذرانده بود رو حس کنه. مثل همسری که با مرگ دست و پنجه نرم میکرد، معشوقه خیانتکارش و ناپسری لوس و ناسپاسی که دار و ندارش رو به باد میداد. همه اینها در کنار حملات مکرر سر که سلامتیش رو تهدید میکرد. حتی در پایان بندی بخش اول یادداشت‌ها میشه تأثیر هفته‌های پایانی زمستان روسیه رو دید که چنان بی پایان به نظر میرسند که گویا هیچ وقت مجالی برای حضور دوباره بهار وجود نداره. اونجا که مینویسه برف میآید. برف سنگین و نمناک. برفی مایل به زرد و کثیف. دیروز هم برف میآمد و روز پیش از آن هم. خیال میکنم همین برف نمناک بود که آن ماجرا را به یادم آورد. پس چه بهتر که آن را داستان برف نمناک بنامم. داستایوفسکی در نامه‌ای به میخائیل ساختار رمان را اینطور توصیف میکنه. تو که حتما خوب متوجهی مفهوم پاساژ در موسیقی چیست. اینجا هم دقیقاً همینطور شده. فصل اولش ظاهراً وراجی و روده درازی است. اما ناگهان این وراجی در دو فصل انتهایی تا حد فاجعه‌ای غیرمنتظره گسترش می‌یابد. داستایوفسکی طنزی ظریف در اثرش خلق کرده. به قول رنه ژیرار، نقد معاصر نتونسته کمدی موجود در یادداشت‌های زیرزمینی رو ببینه و این خودش گواهی بر اینه که ما هنوز درگیر همون مسائلی هستیم که داستایوفسکی تقبیحشون کرده. ژیرار می‌نویسه ما نمی‌دانیم چگونه می‌توانیم به خنده داستایوفسکی بپیوندیم. چون نمی‌دانیم چگونه باید بخندیم. امروزه بسیاری از مردم دهان به ستایش یادداشت‌های زیرزمینی می‌گشایند بدون اینکه بدانند با این کار خود در حال نبش قبر کاریکاتوری از خودشانند که یک قرن پیش به رشته تحریر درآمده است. یادداشت‌های زیرزمینی به نظر من مهمترین اثر داستایوفسکی است. اول به خاطر مضامین فلسفی که در اون مطرح شده و دوم شخصیت مرد زیرزمینی که در رمان‌های بزرگ بعدی داستایوفسکی هم دیده میشه.
مثل شخصیت راسکولنیکوف در رمان جنایت و مکافات یا شخصیت شاتوف در رمان شیاطین. این رمان رو میشه اولین رمان اگزیستانسیالیستی دونست که بسیار مورد توجه فیلسوفای بعد از خودش خصوصاً اگزیستانسیالیست‌ها قرار گرفت. رمان از 2 بخش تشکیل شده. بخش اول دیدگاه‌های فلسفی مرد زیرزمینی رو بیان میکنه و به قول داستایوسکی در حکم معرفی راوی است و بخش دوم که به مناسبت برف نمناک نام گرفته روایتی است از چند اپیزود زندگی مرد زیرزمینی که مایه مباهاتش نیستند اما به دقت انتخاب شدند. خط سیر زمانی رمان برعکسه، یعنی ابتدا وقایع بخش دوم اتفاق افتادن و بعد شاهد فلسفه گویی های راوی در بخش اول هستیم. دلیل این نوع روایت رو هم داستایوسکی از زبان مرد زیرزمینی اینطور بیان کرده. آخر نوشتن یک رمان دراز درباره اینکه چطور به زندگیم در گوشه فقیرانه بی‌حرمتی کردم، از زندگی واقعی رو گرداندم و با خباثتی متکبرانه عقد شدم، آن هم در زیرزمین، چه جذابیتی میتواند داشته باشد؟ صحبت از رمان رو میشه از عنوانش شروع کرد. چرا یادداشت‌های زیرزمینی؟ شاید بشه زیرزمین رو به مثابه جنبش‌های انقلابی و زیرزمینی قرن 19 دونست. اما راوی این یادداشت‌ها با معیارهای قرن 19 به هیچ عنوان انقلابی محسوب نمیشه. جنبش‌های انقلابی قرن 19 همگی خردگرا بودند. ولی مرد زیرزمینی به جنگ خردگرایی میره. شاید برای فهم درست اونچه که داستایوسکی میخواست در این رمان بگه چاره‌ای نباشه جز مراجعه به خود داستایوسکی. داستایوسکی در نامه‌ای به میخائیل درباره سانسور این کتاب مینویسه: اصلا بهتر بود کل فصل ما قبل آخر را که اصلی ترین اندیشه و خط روایت داستان را شامل می شود چاپ نمی کردیم تا که اینطوری در بیاید. یعنی با جمله های دستخورده‌ای که یکی دیگری را نقض می کند. اما چه می شود کرد؟ سانسورچی با خوک برابر است. جایی را که همه چیز را به مسخره گرفتم و گاهی حتی برای ردگم کنی کفر گفتم و به مقدسات بی‌حرمتی کردم، به راحتی نادیده گرفتند. ولی درست آنجایی را که من از همه اینها نتیجه گرفته بودم به ایمان و مسیح نیازمندیم، برداشتن سانسور کردند. به عبارت دیگه پیام داستایوسکی در این کتاب این بوده که انسان برای رهایی از بنبستی که در اون گرفتار شده نیاز به ایمان و مسیح داره. اما نه تنها سانسورچیان بلکه ما هم به سختی میتونیم این پیام رو پیدا کنیم. چرا که داستایوسکی بعدها این قسمت‌های سانسور شده رو به متن اضافه نکرده. اینکه انگیزه داستایوسکی از حذف قسمت‌های سانسور شده چی بوده بر ما مشخص نیست. اما اگر قبول کنیم که پیام داستایوسکی در این رمان تسلیم به مسیح بوده، باید نشانه‌های دیگه‌ای در متن وجود داشته باشه و این نشانه‌ها موجوده. یکی از اونها اینه که به نظر میرسه راوی یادداشت‌ها بین دنیایی که در اون خدا حضور داره در مقابل دنیایی بی خدا گرفتار شده و این گرفتاری چیزی جز عذابی ابدی و برزخی یا همون زیرزمین نیست. و چون هر چی میگرده خدا رو پیدا نمیکنه، پس در نتیجه به برزخ خودش پناه میبره و مینویسه: من دنبال چیز دیگر و جای دیگری هستم، اما چون پیدایش نمیکنم مجبورم که اینجا سر کنم، وگرنه که برود به درک این زیرزمین. قبل از اینکه جلوتر بریم و رمان رو دقیق‌تر بررسی کنیم، لازم مغز رمان رو اونطور که من درک کردم بیان کنم تا موضوع کمی روشن‌تر بشه. من قبلتر اشاره کردم که داستایوسکی در این رمان و رمان بعدیش به مسئله آزادی میپردازه. در یادداشت‌های زیرزمینی شخصیتی خلق شده که آزادی اراده خودش رو نفی کرده. کسی که آزادی ارادهش رو نفی کنه در حقیقت به جبرگرایی باور داره. یعنی معتقده این خودش نیست که تصمیم گیر و در نتیجه مسئول اعمال خودشه، بلکه همه چیز خارج از کنترلشه و اون منفعلانه داره در این دنیا زندگی میکنه. به همین خاطر هم هست که میگه به زندگیم بی‌حرمتی کردم. یعنی خودش به وضعیتی که در اون گرفتار شده واقفه. اعتقاد به جبرگرایی 2 صورت کلی داره. اولی جبرگرایی علمی و منطقی است و دومی اعتقاد به تقدیر یا تقدیرگرایی. جبرگرایی علمی و منطقی اعتقاد به علوم طبیعی، قوانین طبیعت و ریاضیاته، یا به عبارت دیگه مفهوم دیوار که بارها در رمان بهش اشاره شده. یعنی انسان بر اساس قوانینی علمی عمل میکنه
و عملاً تمامی انتخابهاش ناشی از این قوانین و اراده آزاد توهمی بیش نیست. در تقدیرگرایی هم این دیوار وجود داره، اما منشأ اون قوانینی عقلی نیستن، بلکه منشأ اون اراده خداونده. اینجا این اراده خداونده که به افعال انسانی جهت میده. داستایوفسکی نفی آزادی رو رد میکنه و معتقد انسان دارای اراده آزاد و در نتیجه مسئول کارهایی که انجام میده. اینجاست که برای اگزیستانسیالیست‌ها این رمان جذاب میشه. عملاً داستایوفسکی ترس از آزادی، انتخاب آزادانه و پذیرش مسئولیت رو سبب نفی آزادی توسط انسان میدونه. کسی که معتقد کارهاش به انتخاب خودش نبوده و قوانین یا تقدیر اون رو مجبور به این کار کردن، در حقیقت سعی داره مسئولیت اعمال خودش رو نپذیره. این وضعیت در رمان جنایت و مکافات به خوبی در دهان راسکولنیکوف گذاشته میشه، جایی که اذعان میکنه این شیطان بوده که دست به قتل پیرزن زده، نه خودش. داستایوفسکی برای اینکه نشون بده جبرگرایی چه عواقبی داره، ابتدا به جنگ خردگرایی میره و از زبان مرد زیرزمینی مینویسه: چه کسی بود که نخستین بار اظهار کرد و بشارت داد انسان تنها به این سبب دست به رذالت میزند که منافع واقعیش را نمیشناسد و اگر او را روشن کنند و چشمش را به منافع حقیقی و طبیعیش بگشایند، بیدرنگ از رذالت دست برمی‌دارد و آدمی نیکنهاد و شرافتمند می‌شود. چرا که اگر روشن شود و سود حقیقیش را درک کند، سود شخصیش را در خوبی می‌بیند. و چون می‌دانیم که هیچ آدم صاحب شعوری نمی‌تواند ضد سود شخصیش عمل کند، در نتیجه آیا او به ضرورت به نیکی رو نخواهد آورد؟ آه، معصومیت کودکانه. و لطف می‌کنید خیلی دقیق توضیح دهید که سود انسان در چیست؟ و اگر بر حسب اتفاق سود بشر به ناچار در این باشد که نه چیزی سودمند، بلکه چیزی پلید را بخواهد، آن وقت چه؟ و یک چیز دیگر، این آقایان همه چیزدان از کجا می‌دانند که انسان نیازمند اراده‌ای طبیعی و نیکوکار است؟ تنها چیزی که انسان بدان نیاز دارد داشتن اراده‌ای مستقل است. فرقی نمی کند که این استقلال چه هزینه‌ای برایش داشته باشد و او را به کجا راهنمون شود. می‌بینید آقایان، عقل چیز خوبی است. شکی در این نیست، اما عقل فقط عقل است و تنها به کار توانایی‌های عقلانی انسان می‌آید. در حالی که اراده تجلی کل زندگی است. یعنی کل زندگی انسان افزون بر عقل و همه تمنیات آن. عقل فقط قادر به شناخت آن چیزی است که امکان شناختش را دارد. برخی چیزها احتمالاً برای همیشه از حیطه تجربهش بیرون است. این مایه تسکین خاطر نیست. اما چرا باید کتمانش کنیم؟ اما طبیعت بشری در کلیتش در حال تکاپوس، با همه چیزهایی که در آن است، خودآگاه و ناخودآگاه، و گرچه دچار اشتباه هم می شود، حیاتش قطع نمی شود.